و اینایی که خوشا به ساعتشون رفتن کربلا اربعین باعث اذیت دشمنان است. اینان اراده و نیتشان از این عیسی تحصیل رضا و خوشنودی توست. پس تو هم از طرف ما این احسان را جبران کن و به واسطه رضوان احسانشان را جوابگو باش و در شب و روز حافظ و نگهدارشان بوده و اهل و اولادی که از ایشان باقی مانده را بهترین جانشینان قرار بده و مراقب و حافظشان باش و شر و بدی هر ستمگر عنوت و خیره سر و مبغض و هر منحرفی را از ایشان و از هر مخلوق ضعیف و قوی خود کفایت نما و ایشان را از شر شیاطین انسی و جنی محفوظ فرما و اعطا کن به ایشان برترین چیزی را که در دور بودنشان از اوطان